السلام علیکم یا امام علی علیه السلام مدد براره و بزرگا. موسم بهار هم است ماشاءالله. بوټا خوب گلم کده. این رفیقای زمام در او مایا. اینجی بچه دعا اشتا پس نه بچه اونا در او دوام گوش منن. ایله با اونو بچه که در او ورزش هم مونه. ای ایندیان گانه اشتا کنه ایندیان گانه اشتا گوش منه هم ورزش منه. کجا شد لیشا پس منده؟ مایه فداقای غلامسه. خو غلامسه اینم آمد. خو ماشاءالله. و علیکم السلام. السلام علیکم. السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम जनाब खैरियत से ठीक ठाक है मजे में ओ आदि लाले आदि लाले आदि तो शक्ल आردویشم میلگا انا دیگه خوب هستن خیریتیه سفرها بخیر یعنی مردمه درو هم در ایه دیگه امروز اتوارم هسته السلام علیکم. السلام علیکم جناب خیریت سے ٹک ٹاک ہے مزے میں شکر والا خوب هستین خوبین جان شم جوره بخیرین دیگه خوب هستین شکر ما قد شم اردو قیلا کدم ما گفتم نکی فارسی یاد ندارین نه فارسی یاد دارین خو فارسی یاد دارین خوبه ماشاءالله دیگه خوب هستین خیریتیه شکر والا مهربانی بوری بیا ها بخیر بورینین مو مای دیگه همینجی یک یادگاری ویدیو جور کنی نو دیگه رفیقا پیش رهیه او شاجی تو بقد بگی چوک چوک شده مایی یار اون استی استمایی بچای ریزه وریمو بچای ریزه کی تازه پای نمونه ها امو بچای ریزه کی تازه پای مونم زناوری رامی گشتی تو تازه پای کده توم نو نشاجیم مگمم تازه پای کدم تازه پای کده ای بله کوم ده ها ونه نو ای کلان ها شاجی مگمونه نو ای کلان پای مریضه دیگه جای تو ریزه نیه نه پای مریضه پای تو ریزه خود تو کلانی نه ده گیچه از نال بزنو خبر نمیشه مگه پایم ریزه خود چی کلانه پایش ریزه اون یک رفیقی دیگه هم داره اومای او پس منده اوی بقد غلام سین وریه ها وعلیکم السلام یا علی مدد سایه شناختم نه یعنی مگان سایه شناخته یعنی ایخو غلام سینه ما گفتم خدا خبر ما تو خیالی عبدالرزاق کدوم عبدالرزاق گلدن عبدالرزاق هم در استرالیا شده نی استرالیا همین چیه اونا مرا توار مایا خود دیگه عبدالرزاق باشه یعنی آقای غلام سینه و علیکم السلام یا علی مدد مولا مدد
خوب هستین؟ جانشون جور بخیر نه؟ اینا می تا میده بورین بس یه نمام آمادم دیگه بخیره. بیا باری خدمت خدتی بیا. موسمی بهار است ماشاءالله. توکین بوتا چی گل کده. خو غلام این چیز گفتی پری روز ماشاءالله ایت باریش بود بقد بگی. روز جمعه متر وصله. چی گفتی بقد بگی چی کار میکرد؟ اسپری. یا بقد بگی اسپری مونه. نمزو میده باریش بود. بقد بگی از پاک پروردگار درو اسپری مونه از بال. اون ریزه باریش میده باریش بود. زمین جذب کرد. تو زمینه بالکل تر است. این سال ماشاءالله خوب بارش کرد. دیگه تقریبا تا 2-3 هفته را اینمی باریشه بس برای از بوتا. مردم داره و هم داره این ماشاءالله روز یتوار مردم هم زیاد مایه. وانه گرمیم هم ده بله شهر کویته